همراه هستیم با رضا طالبی، تحلیلگر سیاسی از ترکیه. آقای طالبی، چرا اینقدر جمهوری اسلامی روی کرده امنیتی داره به مسائل زیست محیطی؟ سلام عرض ادب خدمت شما و بینندگان محترم. عرض کنم خدمت شما در جمهوری اسلامی همه مسائل امنیتی، از خوردن آب گرفته تا زندگی در خانه، تماما امنیتی است. نسبت به این مسئله علل خصوص در منطقه امنیتی که از لحاظ جمهوری اسلامی در لیست قرمز امنیتی قرار دارد، استان آذربایجان غربی، و به علت تفارق‌های اتنیکی و همچنین مذهبی حساسیت‌هایی رو برای حکومت جمهوری اسلامی ایران ایجاد کرده، نهادهایی هم که متولی این امر هستند، از سازمان حفاظت محیط زیست و حتی دخیل هستند، من جمله سپاه پاسداران، وزارت نیرو، وزارت جهاد کشاورزی، شورای عالی آب، تماما یک ساختار امنیتی دارند و به جای استفاده از متخصصینی در حوزه آب و همچنین بوم شناسی، از افرادی استفاده کردن که راند و همچنین حفظ موقعیت خودشون رو ارجحیت بدن بر حفظ موقعیت زیست بومی منطقه، علل خصوص در این منطقه که من هم تاکید کردم و همچنین آقای کوثر هم گفتن، جمعیتی بسیار زیادی وجود داره، مناطق مرزی، مناطق بسیار حساسی هستن و وضعیتی که کنون به جای اینکه حل بشه که تا از امنیتی شدن در بیاد، جمهوری اسلامی ایران با یک ساختاری که ایجاد کرده جهت حفظ رانت موقعیت و فسادی که در اون وجود داره، این وضعیت رو به سوی یک مشکل امنیتی فراگیر در طولانی مدت میرسونه. به خاطر همین نسبت به فعالین محیط زیست که در این حوزه هم کار میکنن و نسبت به اقدامات و حتی سوی مدیریت جمهوری اسلامی در این زمینه اعتراض میکنن، نگاه غیر امنیتی رو نمیتوان پیش بینی کرد. آقای طالبی، در چنین شرایطی و با توجه به اینکه در خبرها هم اومده بود فعالین محیط زیستی، ساده ترین کاری که میتونن بکنن اعتراض هست، ولی جمهوری اسلامی با اونها برخورد امنیتی میکنه، چه باید بکنن فعالین زیست محیطی؟ ببینید، جمهوری اسلامی ایران یک اعتراض متدیک رو در ساختار خودش، مثلا حوزه نمایندگان مجلس و یا حتی استانداران، گذاشته که با یک پروسه سرزنش سعی میکنن این پتانسیل رو در خودشون نگه دارن که بله، مردم، ما به فکر شما هستیم، مشکلات محیط زیستی رو داریم صدا میزنیم از تریبون های مختلفی که بتونن این انرژی و غلیانی که در اون مردم منطقه نسبت به این مسئله وجود داره کنترل بکنن. علی‌ای‌حال فعالین محیط زیستی و همچنین مردم در راستای این پروژه عدم اجازه حق اعتراض دو تا رویکرد میتونن باشن. یکی رویکرد کوتاه مدت هست که میتوانن با حضور در خیابان، چون جمهوری اسلامی ایران اگر خطر رو حس نکنه از سوی مردم، اعتراض رو در خیابان حس نکنه، حتی منجر به سرکوب بشه، اقدامی رو انجام نمیده. و یک رویکرد طولانی مدت هست، آن هم رویکردی است که میتوانن با آگاهی سازی مردم، یعنی کشاورزی که در اونجا وجود داره، که بدونه که چاه غیر مجاز زدن و استفاده از این حق آب دریا جومی و استفاده و کشت محصولات جالیزی و حتی چغندر قد، اینها منجر میشه که به خشک شدن دریاچه ارومیه انجام بده، که اینم در طولانی مدت جوابگو خواهد بود، چاره ای رو ندارن. متاسفانه در ساختار اجتماعی آنمیک و آنتروپیک ایران که مشکلات و معضلات یک منطقه رو یک منطقه دیگر نمیفهمه و به اون اهمیت نمیده و از منافع اون استفاده میکنه و اینها از همدیگه جدا افتادن، و حتی اگر این نزدیکی ها در آینده نزدیک صورت بگیره، به طوری که مشکل آذربایجان، مشکل سیستان و بلوچستان هم باشه، مشکل اهواز، مشکل اصفهان هم باشه، و به یک راستای تفاهمی در این منطقه برسن، این اعتراض های عمومی شاید در بحث زیست محیطی که فقط مخصوص ایران نیست، بلکه یک حق جهانی است و همه مردم جهان رو تحت تاثیر قرار میده، بتوانن جمهوری اسلامی رو تحت فشار قرار بدن که فقط ما سوسوی اون رو در این مسئله میتونیم حس بکنیم الان. رضا طالبی، سپاس از همراهی شما.